سلام، من سینا ولی‌الله هستم و با یکی دیگه از مجموعه برنامه‌های چند شنبه از MBC پرژیا در خدمت شما. آقا من هر چی میخوام این انتخابات بین ان و انتر و حتی انتر و انترتر و شاید بهتر بگیم انترتر و انترترتر رو کلاً بایکوت کنم و بهش نپردازم نمیشه، چون اینا واسه کشوندن مردم پای صندوق دارن همون بلایی که سر اقتصاد مملکت آوردن و سر هنر و تئاتر و موسیقی مملکت هم میارن. من الان با چیه این شوخی کنم آخه؟ چی بگم که از دیوونه بازی اینا خنده دارتر باشه؟ به خدا خریتشون داره به یه حدی میرسه من کم کم باید خودم از مونولوگ حذف کنم. همینجوری بیام 20 دقیقه اول برنامه کلیپای اینا رو پشت هم پخش کنم، به خدا خنده دارتره. روی زیبای تو دیدن در دولت بگشاید، صبر بسیار بباید تا دگر مادر گیتی چو تو فرزند بزاید. مادر گیتی چو تو فرزند بزاید؟ به خدا پدر گیتی اگر میدونست قرار محصول مشترکش با مادر گیتی یکی مثل تو بشه که خودشو تا الان 100 بار وازکتومی کرده بود. من شخصی رو شایسته نمیبینم که در حال حاضر بخوایم بهش رای بدیم. ما چه چیز چشم گیر در این مدت دیدیم که به نفع مردم بوده باشه؟ نظر شما در مورد کالابرگ الکترونیکی چیه؟ کالابرگ که همون کپون زمان جنگه. الکترونیکی شدنش هم که صدقه سر اینترنت و تکنولوژی همونایی که صبح تا شب فوششون میدین. الان نقش شما این وسط چیه که ازش به عنوان دستاورد یاد میکنی؟ الان یکی رو خورجین الاغش پنل خورشیدی نصب کنه چیزی از خر بودن اون خره کم میشه؟ مجلسی است که اصلا حالا آقای دکتر مومنی این میفرمان مجلس اصلا نمیفهمه. یک نفر توش کسی نیست که این چیزا رو بفهمه. یک نفر توش نیست این چیزا رو بفهمه؟ مگه یک نفر توش هست که به غیر از این چیزا اون چیزا یا هر چیزای دیگه ای رو بفهمه؟ اگه قرار بود هر چیزی رو تشخیص بدن که اصلا پاشون به اون طویله باز نمیشد. پیدا کردن راهکارهای حل مسئله و بعد حل مسئله. دولت هم کمک میکنه چون این حل مسئله به سود کشوره. بودن یا نبودن مسئله این است. البته در مورد پرپکان ریدن یا نریدن مسئله این است. یکی از کارکردهای مهم گروه‌های جهادی مدیر پروریه به نظر من. واسه اینم دست میزنن. مدیر پروری؟ من متاسفانه هر چی تو خروجی این گروه‌های جهادی گشتم مدیر پروری ندیدم، ولی تا دلت بخواد تن پروری دیدم. در سفر قبلی که رفتم به نیویورک، آقای دبیرکل در این ملاقات به من گفت که 2 تا عذرخواهی به شما دارم. عذرخواهی اول این که من یه پرتغالی هستم، پرتغالیا اومدن جزیره هرمز رو و بخشی از کشور شما رو اشغال کردن، من باید عذرخواهی بکنم. انقدر هر جا رفته آدم حسابش نکردن، الان شعور و ادب رئیس سازمان ملل هم دستاورد خودش میدونه. اول یه سوال بپرسم، آقا بیشتر میفهمه یا ما؟ آقا میگه این کارو نکن، طرف میاد توییت میزنه آقا گفتن این کارو نکن و اما اون مرض اما اون زهر مار، اما اون درد لاعلاج، اما نداره. یعنی یه دونه تک سلولی اصلا کلم، اصلا یه تراب از کل شما جماعت ارزشی واسه خودش هوش و ذکاوت بیشتری قائله به والله. شانس آوردیم ما با امام حسین تو کربلا نبودیم، به والله همینیم. ما بدشانسی تازه شانس آوردین زمان قوم لوط نبودین، اگه نه که یه باجناق سالم رو کره زمین باقی نمیذاشتین.
به ما میگن مالکش. بگن مالکش نظامی با افتخار. فقط مالکه؟ کشیدن ماله فقط یه موردشه ها. صفتهای کشدار دیگه هم دارید که اونا جای افتخار بیشتری داره براتون. به هر حال شغل آبا و اجدادیتونه این بکش ها. پروژه بگیری نوش جونم. نوش جونتون، گوشت بشه به تنتون. و در کنار گوشتی که میشه به تنتون کاش یکم هم مغز بشه تو سرتون. ببین از اول دولت رئیسی تا الان چند تا دستاوردشو به مردم گفتی؟ آخه دستاوردی باید داشته باشه که بگن. اون خودش هنو بعد 3 سال هر جا میشینه آستینشو میزنه بالا جای واکسنشو نشون میده میگه ما از اینا زدیم بهتون. آهای رژیم جنگ خودم پر تو میچینم. من یمنیم و از زور و فتم خون شده قلبم. یمنی پای کاره که دست بر نمیداره. پای تنگ میشینه تو کشتی یا تو ببین. از اون طرفم آمریکا پای فرگاز میشینه. 2 تا جت میاره رو هم کتلت میچینه. اگه خانم 40 ساله‌ای بخواد تصمیم باروری بگیره نظام بهداشت درمان بنده پدر اینو در میاره. درست. که چرا تو اصلا تصمیم گرفتی باردار بشی؟ خب از اون طرف هم اگه نخواد باردار شه نظام غیر درمانی پدر اینو در میاره که چرا نمیخوای بذاری؟ چرا؟ در سنین زیر 20 ساله زیباترین بارداری ها رو خواهد داشت. بیش از 10 ترایال علمی در جهان انجام شده. حالا تا دیروز واسه کرونا و آسم و سرطان ملت رو به شاش شتر و روغن بنفشه و عنبرنثارا حواله میدادید جای ترایل علمی. واسه زاییدن یهو رفرنستون علمی شد. تازه بدبختی اینه که از اون ور واسه زیر 20 سالش هیچ محدودیتی قائل نیستن. 9 سال و 10 سال و 8 سال و 8 ماه رو هم زیر 20 سال میدونن که بارداری و ازدواجش زیباست. ولی ببینیم ما کاری کردیم که بگیم زیر 20 سال که بچه است مبادا ازدواج بکنه. به آدم زیر 18 سال گواهی نامه نمیدن که کنترل یه ماشین رو دست نگیره. بعد شما میخواین کنترل یه آدم دیگر رو بدین دستش. ابله‌ها تو تا قبل 20 سالگی که بچه‌ای بعد 40 سالگی هم که سالمندی کلا میمونه 20 سال. 2 دهه کمه؟ شما طی 2 تا 20 سال ترتیب 80 میلیون آدم رو دادید دیگه واسه فرزند آوری که نباید مشکلی داشته باشین. الان بچه‌ها از قبل از اینکه تصمیم به بارداری بگیرن باید برن غربالگری رو شروع بکنن. این کار غلطی است. این دستورالعمل با فرهنگ عجین شده. مشکل غربالگری اینه که وضعیت سلامت جسمی و مغزی جنین رو بررسی میکنه. اگه یه سری آزمایش خربالگری می اومد که وضعیت ارزشی بودن جنین رو تشخیص بده خیلی خوب میشد. اون بچه‌ای که قرار در آینده بشه مجری همچین برنامه مزخرفی همون بهتر که اصلا به دنیا نیاد. یعنی که از شروعش میگه برم ببینم وقتی مشکل هوشی نداشته. ای بابا بارداری و این 9 ماه شده تونل وحشت. تونل وحشت؟ اینجوری که شماها دارین دوجین بچه پس میندازین که انگار وارد تونل شهوت شدین. یعنی همه این آدمایی که ما الان 80 خورده میلیون آدمیم همه این مصیبت‌ها رو والدینمون طی کردن واقعا؟ نه دیگه طی نکردن. اگه طی کرده بودن که تو ناقص المغز اصلا پا به این دنیا نمیذاشتی. نه فقط تو همه دار و دستتون رو میگم. ایلان ماسک میگوید که شرکت نیورالینک او موفق شده یک تراشه مغزی رو در بدن انسان کار بذاره. آخه تراشه تو مغز میخوایم چیکار؟ ما 1400 سال پیش یه تراشه هوشمند تو تشکیلات انسان‌ها گذاشتیم. با 2-3 تا فرمان ساده میتونی بهش دستور پخت واسه تعیین جنسیت بچه هم بدی. این مایکروفر. پنجشنبه ویژگی که داره اینی که فرد رو در زمره دانشمندان قرار میده، اونم دانشمندان حقیقی. پنجشنبه ها دانشمند حقیقی میشه، چهارشنبه ها چی؟ دانشمند غیر حقیقی میشه. یعنی یکی میشه عین همون اسکولایی که علامه و دکتر و استاد صداشون میکنین و پای منبرشون میشینین. و روز پنجشنبه در هنگام زوال ویژگی که داره اینه که فرد بیشترین دوری رو از طول موجهای شیطانی خواهد داشت. عجب. شما هم دارین به همون شب بسته شدن نطفه اونی که من دارم بهش فکر میکنم فکر میکنین؟ شب جمعه ویژگیش این بود که فرزند قدرت سخنوری رو پیدا خواهد کرد. آها، پس فکر کنم مامان بابای ابی پرپکان الان هر بار سخنرانی‌های پرسوتی بچه‌شون رو می‌بینن یه نگاهی به هم میکنن و با حسرت سر تکون میدن میگن کاش تا شب جمعه صبر می‌کردیم.
و روز جمعه بعد از عصر ویژگی این بود که اون فرزند از دانایان مشهور میشه. کاش یکی این توصیه ها رو به ننه بابای خودت میکرد که همچین نادان ابله مشهوری تولید نکنن بشینه این دریوری ها رو تحویل مردم بده. شب جمعه بعد از نماز عشا تاکید بود که اون فرزند احتمال اینکه از ابدال، یعنی از افراد بسیار بزرگ و عالمان درجه یک به طور ویژه خواهد بود. احتمال داره آخوند بشه یعنی؟ من پس برنامه رو الان اونقدر ادامه میدم که همه بیننده ها پای تلویزیون خوابشون ببره یا امشب کسی هوس بچه ساختن نکنه. وقتی میگید که شب سه‌شنبه منظور از چه ساعتی تا چه ساعتیه؟ این سوال دوستان ماست. تا اذان صبح شبه. تا صلات ظهر فردا شبه. کارتون رو بکنید، اصلا نگران صبح شدن نباشید. چقدر قضیهش پیچیده است. کنداکتور برنامه ما اینقدر حساس نیست به خدا. یعنی یه مثبت منفی اشتباه کنی بچت به جای یکی از اندیشمندان معروف ممکنه تبدیل به یک قاتل شیطان صفت شه. واقعا قبل از اینکه دست به کارشین حتما یه آلارم روی گوشیتون بذارید. اونو زمین دادم بهتون؟ زمین بله، زمین دادن. چند متر؟ فعلا 250 متر، ان شاءالله بیشتر بشه. بیشتر از 250 متر زمین میخوای؟ چی کار کردی مگه اینقدر توقع تقدیر و تشکر داری؟ بیل که نزدی، تلمبه زدی. این که شما زمین بخرید اونجا تو بهشت انشاءالله جواب بگیرین، متری $1700 میشه. هر تعداد متر، 2 متر میخواین، 1 متر میخواین. آقای ناصر عباسی 4 متر خریدن. خدایا میلیارد به توان میلیارد در دنیا و آخرت بهشون برکت نازل بفرما. مرتی که شما خونه هایی که اینجا رو زمین به مردم پیش فروش میکنید در 10 تا 9 تاش کلاهبرداری در میاد. یه واحد رو به 10 نفر میفروشید. حالا افتادین تو خط پیش فروش زمینای تو آسمون. خاوری مدیر بانک زمان آقای احمدی نژاد. آقای خاوری که مال آقای هاشمی بود. خاوری مال هاشمی بود؟ خب اوکی. خود هاشمی مال کی بود؟ مال نظام مقدس خودتون بوده دیگه. فرقی در اصل ماجرا داشت الان؟ گم شدن دکلای نفتی چی آید؟ دست پسر هاشمی بود. یه جور میگه دست فلانی بوده انگار داره در مورد جاسوسیچی حرف میزنه. مرد حسابی دکل نفتیه. دکل تو نیست که انقدر باشه بشه تو تنبون قایمش کرد. بابت زنجانی آقای امیر منصور آریا؟ نه ربطی به همه جدا. یه جوری افتاده رو دور تکذیب که الان مشایی و بقایی رو هم موجی اس بیاره میگه رفقای فابریک هاشمی بودن. یعنی عکس ننه بابای محمود هم پخش کنن این باز میگه اینا ربطی به محمود احمدی نژاد نداشتن. آقای منصور آریا ماشین آقای دکتر احمدی نژاد اومد با قیمت خرید که آقای احمدی نژاد داد به بهسیستی. علت این کارش چی بود؟ خدمت به مردم. آخه با هدف خدمت به مردم اون همه پول داد واسه خریدن گاری احمدی نژاد؟ شما بهاریون چه الدنگایی هستین بابا. باز به اون یارو تبری حداقل مرام معرفت رفیقاشو زیر سوال نمی برد. ارزو رو دادن با آقای زنجانی دیگه. نه دیگه احمدی نژاد نداد. نه. وایسا ببینم. تو اصلا قبول داری که احمدی نژاد یه زمانی تو این مملکت رئیس جمهور بوده یا نه؟ مگه میشه رئیس جمهور انقدر ابله و خر باشه که بیخ گوشش این همه دزدی و راندخوری و اختلاس رو نفهمه؟ حالا آقای زنجانی کجاست؟ شما بگید زندان دیگه. بله. زندان نیست. نبایدم باشه. حداقل الان دیگه. یه زمان شاید دزدیش سنگین محسوب میشد ولی الان دیگه رکوردها جابجا شده. اینم یکی در حد کیف قاپا و خفتگیرا و گوشی دزدا. ضعف قدرت دولت رئیسی توش میبینید آقا؟ همش ضعف. تصمیم گیرای این دولت همه اصلاح طلبن. ضعف که بله، به خصوص در ناحیه معده و روده ضعف اساسی دارن ولی بیشتر از اینکه در حال اصلاح باشن در حال اسهالن. در جهت هم تولید آبزیان، هم گردشگری، استفاده از دریا. آره دیگه با این وسعتی که تو ریدی تو مملکت دریا چیه؟ به زودی باید دست به دامن استفاده از اقیانوس بشیم. اقتصاد دست ضد انقلابه، دست انقلابیا نیست. دیگه انقلابیایی که نیم قرن انقلاب کردن ولی ارزه نداشتن انقلاب رو دستشون بگیرن، پس بهتره همون چیزی که تا الان دستشون بوده دستشون بمونه. سیاست پدر مادر نداره که. این خود ابلهت. خب نیروهاشون میشینه تو وزارتخونه. و چیده؟ چیده. شما وزارتخونه سر بزنی بگی مخبر، همه میگن جان با من بودی، مثلا میگن به من بودی، با من بودی، با کی بودی؟ دیگه به اون وزارتخونه‌ای که سر تا سر همه مخبرن که نباید گفت وزارتخونه، اون دیگه کمپوت انه. سلام عرض می‌کنم خدمت شما. بسکرم اول بپرسم که نسبتتون با آقای بهادری جهرومی که سخنگوی دولت هستن چیه؟ ایشون اخوی کوچیک‌تر بنده هست. اخوی کوچیک‌تر. قشنگ کنترات برداشتن مملکتو، چون این دیگه از مرحله فامیل بازی گذشته.
به فامیل تازی رسیده. الان اقوام دور و نزدیک حمله ور شدن به کل ایران. من امریکا رفتم با آقای احمدی نژاد، تو 2-3 تا مغازه رفتم یه کفش ورزشی می‌خواستم بخرم، دیدم همش چینیه. همش چینیه. البته توی آمریکا به جز اون بنجل فروشی که شما رفتید 1000 تا برند اصلی دیگه هم شعبه اصلی دارن. مثل ما نیست که کفش ملیشون هم عین خودروی ملیشون از چین بیاد، یه کفی بندازن توش یه بند بکنن تو سوراخش بهش بگن کالای ایرانی. شاهنشاه در جنگل‌های بنگال سوار فیل شده به جستجوی پلنگ رفتند. میرفته اونجا پلنگ میکشته. اشتباهش همین بوده. اگه به جای اینکه بره اونجا پلنگ بکشه میموند همینجا گاو و گوساله‌های خودمون رو شکار میکرد، الان ما اینقدر بدبختی نداشتیم. ندیدند نسل بعد چه شب تاریک، اگر به شاه نمیگفتی اعلی حضرت شاهنشاه آریامه، میگفتن اهانت کردی به شاه، برو زندان. ولی الان اگر از حجت الاسلام و المسلمین آیت الله العظما و تعالی یک کلمه کمتر بگی میشه اقدام علیه امنیت ملی. ببین عمو جون، این دیگه 1400 سال پیش نیست که فیلم نامشو هر جور عشق کردین تغییر بدین ها. همین 50 سال پیشه. نصف جمعیت فعلی کشور بودن اون زمان رو یادشونه. اسم امام رو نمیشد بالای منبر ببری. باز به اون زمان پس فقط بالای منبر نمیشد اسمشو ببری. الان که هیچ جا نمیشه. اسمشو به لب بیاری مردم فوش و دریوریه که حواله 7 جد آبادت میکنن. تو گزارشات هست برخی از مخالفان شاه را تو قفس‌های شیرهای گرسنه انداختن. من نمیدونم پس این سازمان‌های حمایت از حقوق حیوانات چه غلطی میکردن اون موقع؟ شیر بدبخت چه گناهی کرده آخه که باید با یه همچین موجوداتی یه جا نگهداری میشده؟ و شیرهای گرسنه با یه چشم به هم زدن دریدند او را. والا تا جایی که من میدونم شیر گوشتخواره. اون حیوانی که از مدفوع تغذیه میکنه خوکه. شاید انداختنش تو قفس اونا. میان میگن که شما چرا لیونل مسی یه دونه ویدئوی گردشگری پر کرده، ببینید چقدر چیز خوبیه، شما چرا این کارو نمی‌کنید؟ اولا اون چند میلیون میگیره به خاطر اسمش. ما اینجا کلا هیچ چیزی نداریم، آه نداریم با ناله سودا کنیم. حالا آه هم داشته باشیم با ناله سودا کنیم، مسی بیاد اونجا چیکار کنه آخه؟ توالت‌های عمومی تو رو افتتاح کنه؟ وزیر مسترا و خلاگردی که لیونل مسی نیاز نداره، آفتاب مسی میخواد. ولی من شنیدم که صادق بوقی گیلان رفته یه ویدیو پر کرده، مردم رو دعوت کرده به اینکه بیان تو غرفه گیلان. حتما تاثیراتش از او بیشتره. همون صادق بوقی هم که اگه مردم نیومده بودن پشتش الان داشت جلو دوربین 23 به جرم گسترش فحشا از طریق لرزش اندام تحتانی اعتراف اجباری میکرد. جذابیت غرفه جمهوری اسلامی در نمایشگاه فیتور مورد اعتراف تمام کسانی که اونجا میرن. تنها حالتی که میتونم تصور کنم اینه که به جای غرفه بخش سرویس بهداشتی نمایشگاهو به شما داده باشن که همه از غرفتون راضی بودن. از ابتدایی که ما فضایی شدیم تا 1400 تا الان ما 11 پرتاب داشتیم. پرتاب چی؟ پرتاب زغال به سمت منقل؟ چون فضایی که شما میرید فضا هست ولی رو زمینه. حضور یک بازیگر فیلم‌های پورنوگرافی در ایران، ویتنی رایت، از کاخ گلستان تا اینجا در ساختمان سفارت پیشین آمریکا در ایران که به موزه تبدیل شده. چی شد پس؟ مگه قرار نبود کاخ سفید و حسینیه کنیم؟ الان که کاخ گلستان رو خونه کردین رفت. این اولین بار نیست که یک بازیگر پورن یا یک مدل خارجی به ایران سفر می کند. ویتنی رایت که مواضع ضد اسرائیلی هم دارد، از اینستاگرامش مشخص است که به سفر علاقه زیادی دارد. بعضی از شماها بیشرمانه از اسرائیل حمایت میکنین که نسل کشی میکنه. میا خلیفه و جورج فلوید و بقیه برای بچهای صنعت پورن کم بودن، این یکی هم بهشون اضافه شد. دیگه کم کم محور مقاومت داره تبدیل میشه به محور مقاربت. میگویند خانم رایت چشمانش رو به وضعیت زنان ایران و ظلمی که بر آنها میرود بسته. حالا درسته که چشماش رو روی حقوق زنان بسته، ولی به جاش جاهای دیگرش رو به روی حقوق آقایان کاملا باز کرده. آمریکا تمام وبسایت‌های پورنش رو ببند. 2. باید حجاب رو به رسمیت بشناسید. بپذیرید حجاب بشید. آمریکا باید بپذیره مسلمانش. همه سایت‌های پورنو ببندن و تبدیل شن به ایالات اسلامی متحده آمریکا؟
خب دیگه اون موقع شما از کجا میخواین پرنستار پیدا کنین بیارین تو مملکت برای تبلیغ گردشگری؟ این بحث مطرح می شود که چرا او را تشخیص ندادند، در حالی که طرف دیگر این ماجرا این است که همکاران ما آن خانم‌های آنچنانی را بشناسند. اگر این اتفاق رخ دهد که نقض غرض است. همکاران شما حق دارن. خب اونا فقط با جناقشون رو خوب میشناسن، اونم از جلو نه، از پشت سر. یه مدت بازدید فیلمام اومده پایین دیگه، تکراری شدن تو پوزیشن‌های مختلف، هم از حماس و مقاومت و هرچی گروه تو منطقه بود حمایت کردم، ولی اصلا فایده ای نداشته. فکر کنم تنها راهش اینه که به دیدن استاد اعظم بری، فقط اونه که میتونه کمکت کنه. استاد اعظم؟ آره استاد اعظم، ولی در این راه باید سختی بکشی، از کوهها و دریاها بگذری، ممکنه حتی در این راه جونتو از دست بدی. مهم نیست، من حاضرم برای رسیدن به دانش استاد اعظم همه این سختی ها رو به جون بخرم. او از کوهها و دریاها، از مسیرهای صعب العبور گذشت، بارها تا پای مرگ رفت، اما همه این خطرات را برای دیدن استاد اعظم به جان خرید. چرا چرت میگی؟ قانون رو رعایت کنی ایران خیلی هم جای امنیه. این همه لباس ها و این همه شورت و سوتیان‌های مدل به مدل برای اینکه من و شما بپوشیم چشم شوهرامون رو پر کنیم. چقدر میپوشیم؟ وای چرا تا حالا به فکر خودم نرسیده بود؟ آره که زیر شکم چیه؟ الان مدل به مدل کوتاه کن، یعنی همون که میخوای تمیز کنی کوتاه کنی یک بار پروفسوری کوتاه کن. لعنتی چجوری این چیزا به ذهنت میرسه؟ تمکین کردن این اطاعت فرمان برداری تو مسائل جنسی، حتی اگر در سخت‌ترین شرایط باشه. سخت‌ترین شرایط رو کجا میاد تفسیر میکنه؟ میگه حتی اگر شوهر شما روی شطور از شما رابطه جنسی خواهد. شت، این مرحله برای منم قفل بود. چه ایده خلاقانه‌ای. چند ماه بعد ابا جناق جان دیدین دختر ویدیوهاش چقدر ویو خورده؟ حاجی این که بازیگر تاپ 10 سایت XX فرزندآوریه، جدیدن خیلی محبوب شده، یه مدت بود کاراش افت کرده بود. واو ببین رو شطور چقدر مسلط به کاره. باز دوباره رفت تو گوشیش. سینا جان چرا؟ سینا جان سلام، برنامه شروع شده. سلام. بله جانم. تو برای چی سر تو گوشی همش؟ میخوام اینستاگرامو پاک کنم. برای چی؟ تو هم اگه داری پاک کن. نمیخوام. به شبکه هم بگو پاک کنه. یعنی بچه‌ها هم اگه دارید همه فردا پاک کنید اینستاگرامو، بعد بیاین سر کار. چی شده؟ خب نمیخوام. چی شده؟ چرا آخه؟ مجوز نداریم دیگه. مجوز؟ آره بابا. مگه مجوز داری تو؟ نه. مجوز میخواد. کی تا حالا مجوز میخواد؟ حالا درسته که زاکربرگ خودش مثلا صاحب امتیاز و مدیر مسئول و دیگه نمیدونم همه کاره اینه و به همه مجوز و دسترسی رایگان داره، ولی بدون اجازه آخوند که فایده نداره این قضیه که. بعد اجازه بدن. خب بلاگرها باید مجوز بگیرن. کسانی که ندارن بهشون اعلام شده که بایستی در ظرف زمانی کوتاهی برن ثبت کنن کاراشون انجام شده.
اینجوریه. من الان درگیر پاک کردن اینم به این دلیله. الان مثلا صادق بوقی برای همون او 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 بعد بره مجوز بگیره. این بعد بره مجوز او کردن بگیره. بدون مجوز نمیشه. ای بابا. بله اینجوریه. اینایی که میرن مسافرت چی؟ میرن از سفر. اونا بعد از عمو زرقامی مجوز بگیرن. اونا از عمو زرقامی. خب اینایی که کوکتل قاطی میکنن از سالن ماهی خواب. اون از وزارت بهداشت و دارو. اون از اونجا بعد مجوز بگیره. اینا که گل و گیاه میذارن تو خونه. وزارت کشاورزی. ببین مملکت حساب کتاب داره. همه چیش الکی که نیست همینجوری تو زرتی هر چی دلت میخواد بگیری. چای شیرین هم بذاری بعد از چای دبش اجازه بگیری. اینجوریه. این به هم ریختگی موجود همه رو ناراضی کرده، هم کسانی که فعال هستن هم کسانی که مخاطب هستن. ناراضی هستن. من اگه الان بخوام برم مجوز بگیرم به نظر چی باید بهشون بگم یه مجوز بدین که من هر هفته شلنگ میگیرم رو خودتون و مجوزاتون مثلا مجوز داشته باشم. یه خورده عجیب یه جوری نیست؟ آره بگو بعد مجبوری. مجوز کنسرت رپ صادر شد. نه خیر این یک اشکالی بوده که پدید اومده. ما هیچ مجوزی صادر نکردیم. تو افتخار همچین گفت نخیر انگار مثلا میگفتش که میتونیم بریم به والد سر بزنیم مثلا این به این شدت مثلا. یعنی تنها کشوریه فکر میکنم که هنرمند در این کشور برای ارائه هنرش باید مجوز بگیره. یعنی اگه حافظ تو این دوران زندگی میکرد نصف دیوانشو که حذف کرده بودن هیچی، فکر کنم تمام شراباش هم تبدیل میکردم به ساندیس. واقعا من نمیدونم. ببینم شد بالاخره ما اینو حذفش بکنیم یا نه. نه نمیشه حذفش کرد اینستاگرامو. بعد بریم مجوز بگیریم شادی جون. بعد بریم مجوز بگیریم اسم برنامه رو عوض کنیم. چی بذاریم؟ بعد بذاریم زلال سینا یا به سمت شادی. مرسی. به سمت شادی. آره همین بهتره. همراه ما باشید به سمت شادی. شادی خانم آماده هستی؟ آمادم. برای مهمون امشب قشنگ دلتو باید صابون بزنی. بالا. آره دلو که صابون زدم. دلو صابون زدی. آسینا رو هم حالا الان نزن بالا. آخر مصاحبه دیگه بالاخره باید بزنی بالا و ظرفا رو بشوری. چون قراره باقیشو من انجام بدم. شف مجده. خیلی خوش اومدی. قربونت برم. من چه لباس باحالی، چه زیورالات زیبا و جالب و متفاوت. این که خیلی ترسناکه. این که شیطان. خب تویی. من امروز دیو پوشیدم. دیو چو بیرون رود فرشته در آید انشالله. ولی ما از ایران همه رفتیم ولی دلمون هنوز با ایرانه دیگه. یعنی که من تا اونجایی که بتونم سعی میکنم از دیزاینرهای ایرانی بتونم چیزای مختلف بندازم. یعنی تمام تلاشت هم کردی. یعنی آره واقعا. یه انگشت خالی گذاشتی. این انگشت دیزاینر پیدا نکردی؟ واقعا نبود. یه دونه فقط کم بود از بین تمام طراحا. چقدر باحاله. خیلی کار برند لانیلیه. خیلی خوشگله. بسیار اصلا اگه برین توی دیتیلی که داره اصلا واقعا زیباست. اینم که کار آقای رضا ندیمیه. انگشترها هم که دیگه حالا دیگه کار نه دیگه میگم مال آرتیستای ایرانیه. خوبه ولی خیلی قشنگه. خیلی باحاله. دمت گرم که حمایت می‌کنی بچهای داخل رو و همینطور اصلا هنرمندای ایرانی رو، چه داخل چه خارج فرق نمی‌کنه. دمت هم گرم. کجا بودی حالا چرا نیومده بود؟ چقدر طول کشید تو واقعا. یعنی ما یه
پلو خورش قرمه سبزی خواستیم، یه قیمه خواستیم، یه باقالی پلو با ماهیچه خواستیم. یعنی هر بار تو هر کدوم اینا رو به یه بهانه‌ای پیچوندی و دل ما رو اینجا. فکر می‌کنم یه سال و نیم 2 سالی هست که ما همینطور هی داریم برنامه می‌ذاریم، به خاطر اینکه هر دفعه که من می‌خواستم بیام یه اتفاق جدید میومد، یه دعوت جدید میشد. اینه که به شادی جون زنگ زدم گفتم شادی جون دارم میرم این کارو بکنم، بیام؟ گفتن نه اینم برو. اینقدر که این مراسمی که شرکت میکردی واقعا باعث خودت بگو چه جاهایی رفتی. فکر می‌کنم انقدر ایونت ها و جاهای متفاوت و باحالی رفتی که آرزوی هر کدوم از ایرانی هایی هستش که در این زمینه فعالیت میکنن و دمت هم گرم. من خیلی کارهای خوبی انجام دادم ولی 3 تاشو حتما میخوام بگم. بگو. یه کار خیلی خوب انجام دادم، یه کلابوریشن داشتم با فرهنگ فاوندیشن که یه بنیاد فرهنگ که در آمریکا که واقعا کارهای ایران، یعنی در واقع فرهنگ و سنت ایران رو حمایت میکنن و 4 ماه در گدی میوزیم، یه موزه گتی در آمریکا، یه اگزیبیشن 4 ماهه داشتن. خب و در این اگزیبیشن 4 ماهه 4 ماه بالای 7 میلیون ویزیتور غذای ایرانی قدیمی رو خوردن با رسیپی‌های قدیمی. واو. 7 میلیون بالای 7 میلیون ویزیتور. نه مرسی 7 میلیون ویزیتور داشتن. حالا تمام ولی خب برای غذای ایرانی رو امتحان کردن و خوردن. واقعا جای غذای ایرانی در کنار غذاهای بین‌المللی واقعا من حالا غذای هندی الان خیلی شناخته شده است توی دنیا، غذای کاریبیان، نمیدونم غذای تایلندی، غذای چینی، به جز غذای ایرانی که واقعا جایگاه خودشو نداره. یعنی واقعا غذای عجیبه واقعا، با اینکه خیلی تنوع غذایی ما بالاست. اصلا من فکر می‌کنم تمام رسیپی‌های قدیمی ما مادر کوزین‌های دیگه دنیاست. ولی نمیدونم چرا ما نداشتیم. مثل همه جای دنیا میریم میبینیم چاینا تاون داریم، کوریا تاون داریم، ایندیان تاون داریم، ولی غذایی رو نداشتیم. نمیدونم ملتش چیه. شاید خیلی بلد نیستیم همدیگه رو حمایت کنیم. شاید. اون یکی از دلایل مهمشه. یکی از دلایل دیگه‌ش هم اینه که حالا حمایت به کنار، این که می‌بینیم همدیگه رو فرار می‌کنیم خیلی جالبه. این خیلی نکته جالبیه. ایرانی‌ها مثلا توی کشورهای دیگه همدیگه رو که می‌بینن اکثرا با ذوق و شوق به سمت همدیگه نمیدونن همدیگه رو بغل کنن. تو کوچه پس کوچه و کانال و نمیدونم رودخونه و اینا خودشون رو میندازن که همدیگه رو نبینن و با همدیگه برخورد نکنن. دیگه چه برسه به اینکه بخوان مثلا در رابطه با اون قضیه حمایت هم بکنن. تو به عنوان یک ایرانی که در این زمینه فعالیت می‌کنی و خیلی هم حالا موفقیت‌های بزرگی داشتین، حالا تازه یکیش بود، دو تای دیگه‌ش هم بگو. حتما میگم. سختی‌های کار تو چجوری بوده برای ارتباط برقرار؟ چون دستم زیاده دیگه. غذای ایرانی علاوه بر اینکه سخت درست کردنش، تعداد کسایی هم که فعالیت میکنن در این زمینه تو همون کالیفرنیا کم نیست. نه. من فکر می‌کنم یه ارتباط خیلی خاصی با خود کلاینت هم برقرار میکنم و چون اصلا من این مدلی کار میکنم که وقتی که کسی به من زنگ میزنه و میگه من میخوام فلان ایونت رو انجام بدم، میرم خونش، انرژیامون باید با هم قاطی بشه و من همیشه کلاینت هامو میشونم و 100% سوال میکنم چی میخواین، چون اینه که ما با هم تصمیم میگیریم که یه کاری با هم دیگه انجام بدیم، که وقتی نظر خود کلاینت توی برنامه‌شون باشه همه چی رو آسون میکنه. حالا شده مشکل پیدا کنید سر مثلا نظرات مخالف و اصلا کار انجام نشه؟ اصلا من یه جوری حتی اگه کوچکترین مثلا اختلاف نظری داشته باشیم همیشه میگم ببین این میگه باشه هر چی شما بگید. یعنی بخاطر این کارهای من دیدن و قبول دارن. بعضی وقتا وقتی اختلاف نظرم هست، آخه اینقدر اخلاقت خوبه و اینقدر بامزه، خوش اخلاقیت باعث میشه که آره خوش اخلاقی.
تا حالا شده غذات خراب بشه؟ نمیگه. بگو غذا خراب بشه در حدی که نه برای خودت، برای جای مثلا مهم، مراسم، عروسی. یه کوچولو بهت میگم ولی اسم نمیارم. یه ایونت خیلی بزرگی داشتم، چون من میدونی که کارهای در واقع ایونت های لاکچری سیت داون دینر انجام میدم، یعنی شامی که بشینن، شامی که بشینن و رسمی. رسمی که قسمت بیاد. بعدم چون من درس شراب خوندم اینه که شرابم باهاش پر میکنم و این کارهایی که در واقع من انجام میدم. در یکی از برنامه هام یکی از آیتمام، یکی از کورسام فراموش کرده بودم که بیارم. اصلا فراموش اصلا نیاورده بودم. خب اونا چه میدونم؟ بگو چه فکر کردن مجبور شدم همون موقع یه چیزی دیگه درست کنم از کورس بهشون بدم. چه جوری؟ وقت اصلا چند نفر بودن؟ 14 نفر بودن. باشه اگه 140 نفر بودن واقعا دیگه تموم بود. نه 140 نفر بودن اصلا امکان پذیر نبود. میرفتم میگفتم آقا ببخشید خداحافظ، کورس بعدی رو اسکیپ می‌کنی. خب خوبه پس تجربه‌اش هم خطری نبود. واقعا یکی از وحشتناک‌ترین اتفاقا اینه که تو مهمون داشته باشی و یه بعد غذا بسوزه. یعنی هم تعریف کرده باشن شف نمیدونم مژده اومده قراره بهتره. خب دلیل دوم چی بود نیومدی؟ یه اولی بود. دلیل دومم ما یه فستیوال خیلی بزرگ فیلم داریم در آمریکا به اسم ساندنس فیلم فستیوال. که از من دعوت شد که برم برای این فستیوال صبونه ایرانی بچینم. چه جالب. و باورتون نمیشه که ما توی قسمت غذای گرممون حلیم، نرگسی، سوسیس بندری و عدسی سرو کردم تو قسمت و آدما هی میخوردن تو جشنواره ساندنس. بله. و همینطور آدما میخوردن میگفتن این چیه؟ ما رستوران ایرانی بریم اینو کجا باید سفارش؟ میگفتم نداریم که نداریم. آره. پس ساندنس هم اینم دوم. خب ببین منم واقعا جای شادی بودم میگفتم اونا رو قبل از اینکه بریم پس یه سر اتاق فرمان تا سومی رو نگفته بعداً ببین من چک کنم اول. یه سوال سیامک داشت اتفاقا ازت در رابطه با غذا. کدوم غذا ایرانی بیشتر از همه دوست دارم؟ ببین مثلا اگه فسنجونو برای آمریکایی سرو بکنی همون موقع میگه این اصلا چیه؟ همون چیزیه که دیگه نخواستم بگم رنگ همه چی شاخه دیگه نخواستم اینو بگم. واسه همین کاری که من میکنم مثلا میام فیله مرغ رو درست میکنم، فسنجون رو از سس مثل سس روش سرو میکنم، اینا وقتی میخورن خوششون میاد. ولی فکر میکنم یکی از بهترین چیزایی که گولشون میزنی آمریکایی دوست دارم، من ویل درست میکنم مثلا ماهیچه، حالت ماهیچه با سس قرقروت. اصلا اینا یعنی قش میکنن واقعا. مثلا حالش بد شد سینا تفل اونم قش کرد. بقیه برنامه چه کاری بود آخه اصلا واقعا. خب اینا رو ای کاش می اومدی درست میکردی اینجا واقعا. یعنی این قرقروتیه رو حداقل قرقروتیه اصلا تمام فک و وجود شما باید بیان آمریکا. از بین غذاهای خارجی خودت کدوم غذا رو بیشتر از همه دوست داری؟ غذای غیر ایرانی. غیر ایرانی من مثلا عاشق یه ماهی خوشمزه که روش یه سس خوشمزه درست کنم با سبزیجات. این بهترین غذای منه واقعا. آره به خاطر اینکه ماها توی ایران ماهی رو بلد نیستیم درست کنیم. اصلا یه رستوران ایرانی بریم در ایران همه ماهی ها رو زیادی میپزن. سرخ شده است یا اینکه یعنی که یه
واقعا یه تیکه ماهی وقتی با یه سس خوشمزه میخوری به نظر من خیلی فرق. پس ماهی دوستی. از بین غذای ایرانی چی؟ چلو کباب سلطانی. چلو کباب دوست داری؟ خیلی جالب. هندی خورش دوست نداری؟ نه من خیلی اتفاقا خورش نیستم، ولی یکی از غذاهایی که من در زمان کووید یاد گرفتم از تمام هومکوکای ایرانی در رابطه با رسیپی های قدیمی و که این اصلا این خیلی جالب کرده کار منو در آمریکا، که یه غذایی به اسم قنبر پلو. یعنی غذایی که ما حتی خودمونم نمیدونیم تو داری به آمریکایی‌ها معرفی می‌کنی. دقیقاً. اصلا این کاریه که من واقعا دارم روش زحمت میکشم و اونه که رسیپی‌های قدیمی ایرانی رو میارم یه مقدار تغییر میدم که به پلت آمریکایی‌ها بخوره، بعد براشون سرو میکنم. بسیار عالی. چه ایده جالب. چون این در واقع میشه گفت تلاشیه که خیلی از ایرانی‌ها خب به خاطر اینکه میگم غذامون رو دوست داریم و می‌خوایم این بقیه هم امتحانش کنن بدونن که چقدر غذای خوبیه و تلاشی که همه کردن، مدل‌های مختلف رستوران زدن، تمام رستوران‌ها همه تخت جمشید در و دیوار و پنجره این برای اینکه ایرانی بودن رو بخوان نشون بدن، ولی خب اون اتفاق نمیفته. در صورتی که همین اشاره‌ای که کرد، مثلا همون یه تیکه گوشت خیلی خوب رو با قرمه سبزی مثلا اون سسش بریزی کنارش به عنوان سس، اصلا خیلی خوشمزه است دیگه. برای آمریکایی خیلی خوشمزه است. برای مثلا براش خیلی جذابه دیگه، خوشمزه. من اصلا آمریکایی میشناختم، تو آمریکا هم اتفاقا دیده بودمشون، باهاشون رفته بودم رستوران ایرانی، من چلو کباب سفارش دادم، یکیشون یک کاسه قرمه سبزی سفارش داد، فقط قرمه سبزی، یکیشون بادمجون، یکیشون هم مثلا یه چیز دیگه. نشسته بودن با قاشق قرمه سبزی رو می‌خوردن بدون برنج، همینجوری، یعنی به عنوان سوپ داشتن می‌خوردنش. یعنی هر کسی یه رفتاری رو داره با غذای ایرانی. حالا من اگه ایتالیایی بودیم الان بعد کشته باشیم، یعنی سر اینکه مثلا ماکارونی رو شکوندی تیکه تیکه‌اش کنه. توی خانواده‌تون کس دیگه‌ای هم به اندازه تو دستپختش خوب هست؟ مامان من که واقعا دستپختش بی‌نظیر بود، یعنی اصلا خیلی خیلی فوق العاده بود. همه یادم از بچگی که همه می اومدن همیشه خونه ما بخاطر اینکه دستپخت مامان منو بخورن. مادر بزرگم هم که عالی بود و از چند تا، من مامانم آبادانیه، پدر بزرگم کرمانشاهیه، پدرم ترکه، بعد یه رگه عربم دارم چون مادر بزرگم از عراق بغداد موو کردن ایران. اینه که اصلا جنوبی چه غذاهایی با هم میکس شدن. همه این مناطق رو گفتی اصلا یاد غذاهای اون مناطق افتادیم. واه واه. بعد خودت بگو تو بپرس. خودت که یعنی واقعا از بچگی می‌خواستی آشپزی کنی به خاطر این مزه ها بود که تو خونه بود یا چیزی؟ اگه بهتون بگم که من کارم در ایران چی بوده قبل از اینکه مهاجرت کنم با واردات نخ جراحی از بیبران آلمان و اتیکان اسکاتلند. نخ جراحی از که جذب میشن؟ از اینایی که بله. این چجوری به اون ربط پیدا کرده و اصلا چجوری تو اون کارو که چون کار خیلی تخصصیه چجوری اصلا وارد اون کار شده بودی؟ پدر مادر من یه شرکت پزشکی داشتن که بعد از اینکه مهاجرت کردن به آمریکا من شرکت رو میگردوندم و اختصاصش کردم فقط به نخ جراحی. بعد چجوری بحث شد به غذا؟ اومدم آمریکا، مامانم گفتش که حتما باید کارتو ادامه بدی. گفتم ولم دیگه نمی‌کنم، من میخوام برم بارتندر بشم. آخه بارتندر هم می‌خواسته بشه. می‌خواستم بارتندر بشم دیگه، مامانم دوست دارش بذار وای خدای دختر بارتندر خدای چی کاری می‌خوای بکنی؟ خلاص رفتم اول یه کورس کامل بارتندری برداشتم. میتونستی بطری رو بندازی؟ از این کارا بلد بودی یا نه؟ سعی کردم، یه چندین بار افتاد دیگه پیشو نگرفتم. ما یکی از دوستامون اومده بود خونه ما، یه هفته‌ای مونده بود دنبال کار میگشت، اونم می‌خواست بارتندر بشه. من رفته بودم سر کار، برگشتم اونم خونه دیدم تلویزیون شکسته، کمد شکسته، بطریای مثلا چیزو میگیرم اینجا پرت میکنه بالا. گفتم آخه لامصب از اینجا که شروع نمیکنن واسه کار بارتندری که برو اول یاد بگیر چجوری کوکتل درست کنم بعد بطری‌ها رو بنداز بالا. این بطریش آخرین مرحله شه، تو آخر اول شروع کردی تمام خونه پنجره و در و دیوارو شکوندی. تو خونه سینا همه اتفاقا تو خونه ما میاد. آره خلاصه رفتم این دوره رو دیدم، بعد خیلی علاقه به شراب داشتم. وقتی که لایسنس شدم شروع کردم توی رستوران ایتالیایی کار کردن از بارتندر. خب بعد با یه شف
بسیار بسیار فوق‌العاده آشنا شدم که واقعا میتونم بگم اونجاست که در بهترین زمان بهترین اتفاق برات میفته، فقط باید استفادهش کنی. و من هیچ وقت یادم نمیره، شف یونانی بود و ما خیلی سلکشن قشنگی داشتیم از شراب‌های مختلف و من خودم شروع کردم شراب رو کالکت کردم، جمع آوری کردم. بعد یواش یواش یه گروه خیلی خوبی وارد رستوران ما می‌شدن، بخاطر اینکه لیست شرابمون خیلی خوب بود. بعد مدیرای پناسونیک، مدیرای وسترن دیجیتال، همه اینا میومدن رستوران ما. آخر شبا شف آلبرت میگفتش که خب 9:30 شب من دیگه میرم. وقتی که میرفت من میشستم با اینا، تازه شروع میکردن درینک خوردن، راجع به این واین میگفتم. بعد اون قدرت فروشی که در ایران تو کارم داشتم همه رو اونم استفاده میکردم. مثل نخ جراحی دسته فرو کردی تو وجود تک تکشون. بعد صبح که میومد رستوران یه دفعه نگاه میکرد میگفت این $4000 کی فروخته؟ چون من هم میرفتم تو آشپزخونه براشون غذا درست میکردم، همین که هی میدادم اینا هی میگفت اینه که خیلی از کار من خوشش اومد و واقعا تکنیک آشپزی رو شروع کرد به من یاد دادن و واقعا من ممنونشم. دمش گرم. ما هم ازش ممنونیم، ما هم ازش متشکریم. حالا دلیل سومش رو نگفتم. دلیل سوم اون سوم خیلی مهمه فکر کنم. سومی من یه برنامه انجام دادم، نمیدونم حالا شما در رابطه با داریوش واینری میدونین یا نه. بله، داریوش خالدی، بله، توی نپا ولی توی شمال کالیفرنیا یه در واقع شرابخانه‌ای داره به اسم شرابخانه داریوش که خب فکر میکنم یکی از بهترین شرابای واقعا دنیاست به نظر من. بعد من یه پرایوت ایونت توی این واینری انجام دادم که 9 تا شرابشون رو برای من فرستادن و من بر مبنای این 9 تا شراب رسیپی‌های ایرانی نوشتم. و اینا رو سرو کردم برای تمام اینا. شهردار پینول اونجا بود و وقتی که این ایونت تموم شد پینش رو داد به من، گفت این بهترین تجربه غذای ایرانی بود که من در زندگیم داشتم. تشویق کنید. خب پس این تجربه رو که جناب شهردار داشتن ما هم باید داشته باشیم. از قرار یه سورپرایزی هم برای من تدارک دیدی که بریم ببینیم این سورپرایز چیه و چه بلایی قراره سر ما بیاد. مجده من نمیدونم. مجده رفته لباس عوض کنه. لباس شف. مجده جان. مجده سلام ای بچه ها، من یامم دوست شما. من اولش ویفر بودم، من با کرم تو فر بودم، بعد شکلات ریخ رو سرم، شکلاتی شد دور و برم. هر جا دیدی برم بدار، یک دوریالی جام بذار. اگر دوریالی مچتو بگیرن و یه پاشم کتک رو عالی بود. ویفره اینجوری شروع میکنی همیشه. همه ویدیوهای اینستاگرامی اینم ایرانی‌ها طراحی کردن؟ نه اینا نوش شادی امینی برام طراحی کرده. چقدر باحاله. خیلی خوشگله. خیلی خوشگله. خب این چی الان چه نقشه‌ای واسه الان بعد چیکار کنیم؟ من میخوام یادتون بدم با هم سیخ کنیم کوبیده رو. یعنی سیخ کردن و سیخ کردن میخوای یادمون بره. خیلی خوب باشه. فقط اجازه بدین من یه لحظه. من فکر کردم تو میخوای الان غذا درست کنی ما نگاه کنیم. من بعد غذا درست کنم. شما بهتون یاد میدم بعد مسابقه میذارم. من الان مسابقه میذارم بین شما دو نفر. اجازه بدین ببینم. من ظرف بشورم. من ظرف بشورم. نه ظرف نمیخواد تو بشوری. چی ظرفا رو میشوره؟ چی ظرفا رو میشوره؟ شما این دستکش من دیگه سیمام بیرونه بچه‌ها. میدونی که یه چون میخوام کباب چیز کنم.
ماشاءالله. بله. این کت منو بگی ببینم. یه دونه بسته دیگه. یه دونه بسته. دست چپ دیگه. هر کی مدت چپ میکنه. شما اجازه بدین بابا اجازه بدین این وضعیت است که نمیدونم چشه به خدا. بچه شما چی؟ من یکی دو بار داریم مسابقه رو میبری چون میگم شروع باید بکنیم. شروع باید سیخ بکشیم. خیلی خوب. سرعتیه. حاضرین؟ حاضرین. 1 2 3 ریخ رو لباس من. مخصوصا این کارو کرده. دیدی؟ شادی بجنب. نه این الان یه عجله داره. من میدونم الان خرابکاری میکنه. خب اجازه بدین. وای آدما باید رای بدین. کی داره میاره؟ رای چی بدن هنوز درست نکرد؟ زغاله رو چیکار کنم؟ الان درست میکنین. وایسا الان یه کباب کوبیده بهتون میدم. قشنگ همه رو بچسبون. خب شادی جون که بلده. شادی. حالا من کج کلاس ولی. هی برو بالا، هی بیا پایین. یه لحظه وایسا. سینا خیلی ترتمیزتره فکر کنم. ولی چش نوکرتم هستم. کجا اضافه؟ حالا یک، حالا دو، حالا سه، حالا یک، حالا دو، حالا سه، حالا چهار، حالا 5، حالا 6، حالا 7. این مال من آماده. مال من آماده بود. پایین بالاش هم باید کردم آماده است. بفرمایید. به خب اینش مهم نیست که. اینش مهم نیست چون این ای بابا دیدی من از یه شف دیگه اینجوری یاد گرفته بودم. شف پرویز به من اینجوری یاد داده. خیلی خوب. اینا شمشیرای یوزارسی بوده که ما برای برنامه ازش استفاده کردیم. حالا اینا رو باید باربیکیو کنیم دیگه. تموم نشده که. این داریم بریم باربیکیو بکنیم؟ حالا کی برنده شد؟ من. نه شادی تموم کرد دیگه ببخشید. من برنده بخوریم بعداً. به افتخار من لطفاً اول همه دست بزنیم. تشویق کنیم بریم کباب رو درست کنیم ببینیم که. بریم کباب. اوسا چلو کبابی. بابا این چه وضعیتی اینجا الان آتش نشانی میاد پدرمون رو در میاره. یک چلو کباب قرار بود به ما بده. حالا تازه چلو هم نمیخواد بده. فقط کباب خالی. چیه؟ بذار بپزه همش دیگه. بذار درست شه. برو کنار آخرش هم خودم باز غذا رو درست میکردم. این الکی شف مجده. شف سیناست بابا همه چی. شف سینا گوجه اضافه رو برای ببینم. گوجه. فلفل سیخ کردی؟ کتف و بال بعد بیار. کتف و بال بیاری. همه دودارم به چش و چهار. بچه دیگه مراحل بعدیشو چون دود زیاد شده موقع خوردن میگیریم. آره. دیگه اونم نمیگیریم دیگه واسهتون تعریف میکنیم بعدا. من هفته بعد واسهتون میگم چه جوری بود مزهش. قربان همگی شب بخیر. شب بخیر. باد بزن بابا باد بزن. شادی باد بزن. من بابا این باید سینا. بیا پخ بیا. بخوریم ببینم چه جوری میکنی. اما بخش موزیک امشب آهنگی بسیار زیبا به نام جادو با اجرای تناز جان. با چشات منو بغل بگیر حتی وقتی که دور از منی. این برام مثل یک نوازشه وقتی رو به من پلک میزنی. با چشات منو بغل بگیر چشم تو نبن یخ میزنم سوز بهمنه قهر تو برام. چشمکت منو گرم میکنه گل میندازن شرم گونه هام. با چشات منو بغل بگیر با یه نگاه با زیرکی دست منو رو میکنی. عجی مجی لاترجی تو منو جادو میکنی. با یه نگاه با زیرکی دست منو رو میکنی. عجی مجی لاترجی تو منو جادو میکنی.
کشفشان نزدیکمه ذوب کن منو با حرارتت سوختن واسه عشق تو کمه با چشات منو بغل بگیر این تو و این دل اسیر با یه نگاه با زیرکی دست منو رو میکنی عجی مجی لاترجی تو منو جادو میکنی با یه نگاه با زیرکی دست منو رو میکنی عجی مجی لاترجی تو منو جادو میکنی بگو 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 برام از این جادو بگو چشات یه راه مخفیه به یه جهان تو به تو بگو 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 برام از این جادو بگو چشات یه راه مخفیه به یه جهان تو به تو با چشات منو بغل بگیر بسیار عالی. دمتون گرم بچه‌ها. به پایان برنامه امشب رسیدیم. امیدوارم این برنامه مورد توجهتون قرار گرفته باشه. اگه برنامه رو به صورت آنلاین می‌خواید تماشا بفرمایید، یوتیوب MBC پرژیا به علاوه تمام شبکه‌های اجتماعیش، تلگرام، فیسبوک، اینستاگرام، توییتر، برنامه رو به صورت دیجیتال میذارم و میتونید تماشا بکنید. کانال یوتیوب من ویدیوهای پشت صحنه و متفرقه داره، میتونید عضو بشید و اون ویدیوها رو هم تماشا کنید. پست مربوط به برنامه امشب هم توی پیج شادی جان و پیج بنده میتونید نظرتون رو زیرش بنویسید. ممنون. شبتون بخیر.